با سلام گرم به همه دوستان. من اینجا میخواستم یه ارزیابی کوتاهی از سخنرانی خامنه‌ای و موضع‌گیری خامنه‌ای داشته باشم که ایراد کرده. اولا که به نظر میرسه که الان سر و صداهایی که در درون نظام بلند شده، بیانیه اصلاح طلبان، سخنان روحانی، این ضرورت رو ایجاب کرده که خامنه‌ای بیاد و در مورد این تلاش‌ها و همچنین رابطه جمهوری اسلامی، رابطه به بنبست رسیده جمهوری اسلامی با غرب نظر بده. ببینید، سخنان خامنه‌ای اگرچه که رو به کشورهای غربی هست، هم به اونا و هم به اصلاح طلبان درون حکومتی و جناح‌های از جمهوری اسلامی که دور برداشتن با بیانیه‌های مختلف، با تقاضای رفراندوم از جانب موسوی دور برداشتن که یه جوری با عبور نرم از جمهوری اسلامی این جمهوری رو به سمتی ببرن که مناسب رابطه با غرب باشه. پرچمی که خامنه‌ای بلند میکنه اینه که میگه کشورهای غربی، شما متوجه این جنگ نیستید، کشورهای غربی خواهان از بین بردن و کنار زدن جمهوری اسلامی هستن. سوال اینه کی توی این ماجرا واقع بینه؟ به نظر من از یه جنبه واقع بینی خامنه‌ای در اینه که میدونه جمهوری اسلامی که دست از سلاح هسته‌ای برداره، تسلیم غرب بشه و بپذیره و اینجا و اونجا حقوق زنان رو کوتاه بیاد، اونجا آزادی زندانیان سیاسی رو ولو با ترجمان اصلاح طلبی بپذیره، دیگه از این جمهوری اسلامی چیزی باقی نخواهد موند. الان دباتی که بین خامنه‌ای و در واقع دبات غیر مستقیمی که بین خامنه‌ای و اصلاح طلبان صورت میگیره درباره اصلاح جمهوری اسلامی نیست، درباره موندن یا نموندن جمهوری اسلامی است. جمهوری اسلامی که بخواد در مقابل غرب کوتاه بیاد نخواهد موند. میدونید این وقایع منطقه در این که حزب الله لبنان داره خلع سلاح میشه، عملاً حماس برچیده شده تا حدود زیادی، اینکه گروه‌های اسلامی، این محور مقاومت عملاً دیگه وجود نداره، خط پایانی این برخوردی که غرب و اسرائیل در منطقه دارن تعیین تکلیف با جمهوری اسلامی و اینو خامنه‌ای متوجه شده و داره به زبان بی‌زبانی به این بیانیه نویسان، اصلاح طلبان، به جواد ظریف، به روحانی میگه که چیزایی که شما میخواین در واقع عبور از جمهوری اسلامیه و اونا هم میدونن که عبور از جمهوری اسلامیه. اونا هم فهمیدن، روحانی فهمیده که این جمهوری اسلامی به هیچ عنوان دیگه قابل دوام نیست. دیپلماسی این که بمونیم، زنده بمونیم، یه کمی سر کشورهای غربی رو کلاه بذاریم دیگه نمیگیره و این توبه میری دیگه اون از اون توبه میری ها نیست. ولی این موضع‌گیری خامنه‌ای چه نتایج و عواقبی خواهد داشت؟ به نظر من 2 نتیجه خواهد داشت. یکی این که قشنگ آب پاکی رو ریخت مثل همیشه رو دست دولت‌های غربی، این که این جمهوری اسلامی با تمام تقلاهایی که اصلاح طلبان میکنن بدون موضع‌گیری خامنه‌ای و بدون اعمال هژمونی اون بر جمهوری اسلامی غیر قابل امکانه. عبور نرم از جمهوری اسلامی بدون خامنه‌ای غیر قابل انکاره و غیر قابل عبور هست و این به نظر من نابودی خود خامنه‌ای رو بیش از پیش در دستور اسرائیل و کشورهای غربی میگذاره. یکی دیگه از عواقبش اینه که جبهه مقابل خامنه‌ای رو در نظام وادار میکنه که از بیانیه‌های فعلی فراتر برن. وقتی که داره میگه که شما متوجه نیستین که این جنگ نیستین و این جنگ بر سر بود و نبود نظام هست،
جبهه مقابلش رو وادار میکنه که با زبان صریحتری از ضرورت نابودی جمهوری اسلامی و ضرورت براندازی اون صحبت بکنه. یعنی بیانیه های بعدی دیگه با این زبان اصلاح طلبانه دو پهلو و ریاکارانه امکان پذیر نیست. دیگه با اینکه اینو آزاد بذار، خاتمی رو بیار جلو و غیره، امکان پذیر نیست. جبهه مقابل برای دور بعدی باید بره صریحاً اینو بیاره که خواهان برچیدن نظام جمهوری اسلامی و رفتن خامنه‌ایه. این اونا رو جلوتر میبره. برای مردم ایران مفهومش اینه که نابودی جمهوری اسلامی و از بین بردن نظامی که همین الان رهبرش داره دعوت به جنگ میکنه، دعوت به درگیری نظامی میکنه، بدون سرنگونی ممکن نیست و هیچ گونه محللی و راه حلی در چهارچوب این نظام نداره. یعنی راه حل بیرون نظامه. این به نظر من توی تمام این درگیری ها این واقعیت بار دیگه ثابت میشه که جمهوری اسلامی رو باید انداخت. این باید انداخت رو الان دیگه در درون حکومت هم این پرچم فرود میاد که دیگه این بیانیه نوشتن ها و این ریاکاری ها و پرچم رفراندوم کی قراره بیاد رفراندوم بکنه؟ خامنه ای قراره برای شما بیاد رفراندوم بکنه جمهوری اسلامی؟ آره یا نه؟ حرف شوخیه، مزخرف این حرف. و به این خاطر به اعتقاد من درگیری های درون جمهوری اسلامی رو میبره رو پله خواست نابودی نظام. این ارزیابی من از این واقعه است.